دوستان، امروز میخوام یک نوشیدنی تخمیری خاص و مفیدی رو بهتون معرفی کنم که خیلی راحت میتونید در منزل درستش کنید. این نوشیدنی میتونه یک جایگزین خوب و خوشمزه باشه برای کسانی که دسترسی به قارچ کفی رو ندارن یا حوصله نگهداری از این قارچ رو ندارن. اما قبل از اینکه وارد جزئیات این نوشیدنی بشم، میخوام کمی در مورد انواع شیر و تأثیرات مختلفش روی تخمیر صحبت کنم. چون شیر اساس خیلی از این فرایند هاست، باید بدونیم که هر نوع شیر چه تأثیری روی انواع تخمیرها داره. امروز در مورد 3 نوع شیر مختلف توضیح میدم: شیر خام، شیر پاستوریزه که هموژنیزه نشده و شیر پاستوریزه که هموژنیزه شده. هر کدوم از این شیرها ویژگی‌های خاص خودشون رو دارن. میخوام به شما نشون بدم که چطور میتونید با توجه به امکاناتی که دارید از این 3 نوع شیر استفاده کنید و نتایج مختلفی رو تجربه کنید. شیشه اولی شیر خام هستش، یعنی دست نخورده، فراوری نشده، مواد مغذیش به صورت کامل و طبیعی حفظ شده، مثل پروتئین ها، چربی ها، کلسیم، ویتامین ها، مواد معدنی و آنزیم ها و خیلی مهمتر این که میکروارگانیسم های طبیعی مثل باکتری های پروبیوتیک مفید، مخمرها که همه اینها به تقویت سیستم ایمنی بدن کمک میکنه و اثرات مثبتی هم بر دستگاه گوارش داره. تمام این میکروارگانیسم ها و مواد مغذی مثل باکتری و مخمرها چقدر برای درست کردن پنیرهای با کیفیت اهمیت داره. پس به این نتیجه میرسیم که شیر خام حرف اول رو میزنه، هم برای بدنمون خوبه، هم برای فرایند پنیرسازی. شیشه دوم شیر پاستوریزه هستش که معمولا به 2 روش شیر پاستوریزه میشه. روش اول، شیر رو تا دمای 72 درجه سانتیگراد میجوشونن، 15 ثانیه در همین دما نگه میدارن و بعد هم سریع شیر رو سرد میکنن. روش دوم، شیر در دمای 63 درجه سانتیگراد جوشونده میشه، به مدت 30 دقیقه در این دما نگه میدارن. ولی معمولاً کارخونه هایی که شیرهایی با کیفیت تولید میکنن از روش اول استفاده میکنن، چون مدت زمان کوتاه‌تر مواد مغذی شیر حفظ میشه. شیر پاستوریزه هموژنیزه نشده، شیشه دومی پاستوریزه شده ولی هموژنیزه نشده، یعنی اینکه چربی های شیر به شکل طبیعی در شیر باقی میمونه، جدا نمیشه. حتی بعضی اوقات میبینید لایه های چربی روی شیر میاد. شیشه سوم که اتفاقاً از نظر طعم و کیفیت شیر مورد علاقه من هستش، البته به عنوان نوشیدنی استفاده نمی کنم این شیر رو، یا برای تهیه پنیر، برای تخمیر ماست استفاده می کنم. شیر خیلی خوش طعمیه. این شیر چربیهاش به ذرات ریز تبدیل شده، یعنی هموژنیزه شده، به طور یک نواخت در شیر پخش شده. همین باعث میشه که چربی های شیر به راحتی جدا نشه و این میتونه برای افرادی که گوارش ضعیفی دارن هضم شیر رو سخت‌تر کنه و باعث نفخ بشه. برای من که پنیر درست میکنم میتونه همین شیر بدترین نوع شیر باشه، چون وقتی که چربی ها یک نواخت در شیر پراکنده باشن دیگه فرایند لخته سازی پنیر خیلی سخت میشه، چون چربی در شیر باید آزاد باشه که بتونه با پروتئین ها ترکیب بشه و در نتیجه لخته سازی به درستی اتفاق بیفته. گزینه دوم که شیر پاستوریزه شده ولی هموژنیزه نشده، انتخاب دوم من میتونه باشه بعد از شیر خام. یه نکته رو باید براتون روشن کنم. من گفتم که از شیر هموژنیزه شده برای تخمیر ماست استفاده میکنم، ولی برای تهیه پنیر میتونه بدترین نوع انتخاب باشه، به خاطر اینکه تخمیر ماست و پنیر
با هم تفاوت داره. در ماست فعالیت باکتری های اسید لاکتیک باعث لخته شدن شیر میشه. در واقع پروتئین ها، منظور کازئین، به راحتی به چربی میچسبه و هر چقدر که فعالیت میکروبی بهتری داشته باشه ماست سفت و خامه‌ای میشه و آب تقریبا هیچ چربی نداره. در فرایند پنیر هم باکتری ها مخمرها نقش خیلی بزرگی رو دارن، ولی نقش بزرگتر رو مایع پنیر یا همون آنزیم رنن کیموزین که به شیر اضافه میکنیم تا شیر لخته بشه برای فرایند پنیر، این آنزیم نمیتونه چربی ریز شده یا چرخ شده داخل شیر رو از شیر جدا کنه و به پروتئین ها بچسبونه. یه مقدار کمی چربی ازش در میاد، ولی بیشترش با پروتئین وی به شکل آب پنیر خارج میشه. برای همین هم دلمه های این نوع شیرها شل و ضعیف و کم چرب هستن، ولی در شیر غیر هموژنیزه قطعات چربی ها بزرگن و خیلی راحت با پروتئین ها ترکیب میشن و برای همین هم لخته ها کیفیت و بافت مطلوب رو دارن. دوستان، باید بگم در دنیای مجازی همیشه نظرات مختلفی در مورد شیر خام و پاستوریزه وجود داره که بیشتر این نظرات و اطلاعات به شکل تئوری هستش، اما واقعیت اینه که تجربه عملی در این زمینه خیلی اهمیت داره. من سالهاست که با شیر کار میکنم، پنیر میسازم. در طول این سالها یاد گرفتم که هر نوع شیر چه ویژگی‌هایی داره، چطور باید باهاش برخورد کرد. تجربه عملی من در کنار اطلاعات علمی که با مطالعه به دست میارم باعث میشه که بتونم به طور دقیق و کاربردی تری صحبت کنم. در آخر یک جمع‌بندی میکنم. این یک واقعیته که شیر خام به عنوان مادر شیرها شناخته شده. این شیر تمام منابع طبیعی و مغذی خودش رو به طور کامل حفظ میکنه و حاوی تمام باکتری ها و مخمرهای پروبیوتیک هستش. برای همین هم بهترین گزینه برای تولید پنیر هستش. اما نکته‌ای که باید در نظر بگیریم اینه که شیر خام باید از منبع مطمئن و بهداشتی تهیه شده باشه. شیر خام که به درستی نگهداری نشه، بهداشت اون رعایت نشده باشه، ممکنه حاوی باکتری ها و میکروب های مضر باشه که میتونه برای سلامت خیلی خطرناک باشه. پس اگر از شیر خام استفاده میکنید باید مطمئن بشید که از منبعی با استانداردهای بهداشتی بالا تهیه شده باشه. شیر پاستوریزه فرقی نمیکنه که هموژنیزه یا غیر هموژنیزه باشه. از ما در برابر میکروب های مضر محافظت میکنه و برای مصرف روزمره انتخاب خیلی خوبی هستش. ولی یک واقعیت تلخ برای شیر پاستوریزه وجود داره. شیر پاستوریزه شده به طور طبیعی بعد از فرایند پاستوریزه شدن خیلی از خواص طبیعی خودش رو از دست میده. باکتری ها و پروبیوتیک های مفید که چقدر برای دستگاه گوارش و روده مهم هستن از بین میرن. بیشتر ویتامین ها و آنزیم ها از بین میره یا به مقدار خیلی کمی باقی شاید بمونه. ولی خوشبختانه بیشتر مواد مغذی مثل کلسیم و سایر مواد معدنی که در برابر حرارت بالا مقاومتر هستن در شیر حفظ میشن و بدن میتونه ازش استفاده کنه. در آخر درسته که شیر پاستوریزه دیگه اون میکروارگانیسم های پروبیوتیک رو نداره، اما خوشبختانه ما با جادوی تخمیر و پروبیوتیک های زنده‌ای که به شیر اضافه میکنیم به شیر زندگی دوباره و انرژی میدیم. میدونم که دیگه خیلی از شماها، مخصوصاً کسانی که از سالها پیش از مطالب وبلاگم استفاده کردن، دیگه خودشون شدن استاد تخمیر. یه مثل هست که میگه این نوشیدنی مرده رو زنده میکنه. خب مطمئناً شیر پاستوریزه نمیتونه اون نوشیدنی باشه، چون دیگه از نظر بیولوژیکی تقریبا مرده. ولی نگران نباشید، ما شیر مرده رو زنده میکنیم با مخمرهایی که داریم. باهاش ماست درست میکنیم، کفیر درست میکنیم،
قارچ کفیر نداری مشکلی نیست، یک نوشیدنی تخمیره دیگه ای درست میکنیم. همراه من باشید با آموزش این نوشیدنی تخمیری خوشمزه. برای تهیه این نوشیدنی به شیر پرچرب احتیاج داریم. من از شیر پاستوریزه مورد علاقم استفاده میکنم. طعم و کیفیت این شیر رو خیلی دوست دارم. هموژنیزه هم شده، ولی برای تخمیر این نوشیدنی مشکلی نداره شیر هموژنیزه شده باشه یا نشده باشه. اگه شما از شیر دامداری استفاده میکنید، میخواید تا دمای 95 درجه سانتیگراد بجوشونید، باز هیچ مشکلی نداره. شیر دمای 37 درجه سانتیگراد رو داشته باشه. از یک شیشه تمیز استریلیزه شده استفاده کنید. شیر پاستوریزه گفتم فاقد میکروارگانیسم های زنده هستش، ولی مواد مغذی ضروری برای رشد باکتری ها و مخمرها رو داره که مهمتریناش لاکتوز، همون قند شیر هستش، پروتئین ها مثل کازئین و وی، مواد معدنی کلسیوم، فسفر، منیزیم رو داره. درسته گفتم ویتامین های مثل ویتامین C و بعضی از ویتامین های گروه B بر اثر حرارت از بین میره، ولی هنوز دارای ویتامین های محلول در چربی هستش. میبینید که شیر پاستوریزه هنوز منبع غنی از این مواد مغذی هستش، ولی چیزی که این مواد مغذی رو حفظ میکنه وجود پروبیوتیک های زنده هستش. بدون این باکتری های مفید این مواد مغذی هیچ چیز نمیسازن. شما این شیر رو بذار یه گوشه ای از اتاق، هیچ کدوم از این مواد مغذی به داد شیر نمیرسن و بعد از مدتی شیر فاسد، تلخ و خراب میشه. پس این میکروب های مفید هستن که با عمل تخمیر تمام اون ارزش های مفید شیر رو به حد اکثر میرسونن. انتخاب مخمر با کیفیت قوی خیلی در عمل تخمیر مهم هسته، چون اگر باز این مخمر قدرت و کیفیت نداشته باشه، شیر درست تخمیر نمیشه، در آخر باز تلخ و فاسد میشه. در این تخمیر یک قاشق غذاخوری از ماست موسی استفاده میکنیم. این ماست موسی قدرت تخمیر خیلی بالایی داره. ماست همدمای اتاق باشه. محدودیت در نگه داشتن دمای خاصی نداریم. شیر رو میذاریم در یک گوشه در آشپزخونه. معمولا در زمستون در روز دمای اتاق بالاتره، شب دما پایینتر میاد، هیچ مشکلی نیست. اتفاقا طعم این نوشیدنی به خاطر وجود اون انواع مختلف مخمرها و باکتری ها خیلی خوشمزه میشه، طعمی مثل کفیر پیدا میکنه، چون هر کدوم از این میکروارگانیسم ها یه دمای خاصی رو دوست دارن و در اون دما رشد میکنن. یکی در دمای پایینتر، یکی بالاتر، مخصوصا مخمرها که فعالیتشون رو در دمای پایین شروع میکنن. خیلی ماست نوشیدنی خوشمزه میشه، درست مثل تخمیر کفیر که در دمای اتاق شکل میگیره. این تخمیر هم به همون صورت انجام میشه. کسانی که قارچ کفیر رو از ابتدا پرورش دادن میدونن که باید با کفیر کمی سر و کله بزنن تا که به اون طعم دلخواه برسن. شما هم در کشت مخمرهای ماست‌های پروبیوتیک یاد گرفتید از مرحله اول تا سوم چه اتفاقاتی میفته. برای تخمیر این نوشیدنی هم همینطوره. بسته به دمای اتاق 24 تا 36 ساعت طول میکشه تا تخمیر اولی انجام بشه. در تخمیر اولیه نوشیدنی هنوز طعم مطلوب رو نداره، چون تخمیر هنوز کامل نشده. باکتریا و مخمرها به میزان لازم در شیر فعالیت نکردن. هر بار که شما اونا رو تغذیه میکنید و اجازه میدید در دمای اتاق تخمیر بشن، باکتریا و مخمرها رشد میکنن و مواد مغذی بیشتری رو از شیر بیرون میکشن که به تدریج باعث خوشمزگی طعم و افزایش خاصیت پروبیوتیکی نوشیدنی میشه. وقتی اولین تخمیر انجام شد، یک لیوان از شیر تخمیر شده بر می داریم. دوباره یک لیوان شیر تازه با دمای 37 درجه سانتیگراد به تخمیر اولی اضافه می کنیم. فکر کنم برای تخمیر اولی گفتم شیر دمای اتاق باشه، همون 37 درجه سانتیگراد باشه بهتره.
تخمیر اول طعم خاصی نداره، ولی نشون میده همه چی به خوبی داره پیش میره و حتی نشانه های از فعالیت مخمرها و باکتری ها روی سطح شیر میبینیم. در تخمیر مرحله دوم شیر تخمیر شده به خاطر بیشتر شدن تعداد میکروارگانیسم ها کمی طعم بیشتری پیدا میکنه، ولی باز خیلی ملایمه. در تخمیر سومی دیگه فعالیتشون تقریبا اوج میگیره و نوشیدنی تخمیری ما خیلی خوشمزه تر میشه. ببینید در تخمیر کفیر همیشه تمام شیر تخمیر شده از شیشه خارج میشه و دوباره قارچ ها با شیر تازه داخل شیشه میشه، ولی اینجا شما همیشه 1 لیوان از شیر تخمیر شده رو بر میدارید، 1 لیوان شیر تازه به شیر قبلی که تخمیر شده اضافه میکنید. حالا مقدار این که دقیقاً چقدر شیر داخل شیشه بمونه مهم نیست، فقط خیلی مقدار شیر تخمیر شده نسبتش به شیر تازه کم نباشه. این نوشیدنی درست مثل کفیر به خاطر فعالیت مخمرها کمی گاز هم تولید میکنه و اگه بخواید بذارید بیشتر تخمیر بشه میتونه خیلی خیلی ترش بشه. من خودم بیشتر با ترشی ملایم دوست دارم. لازم نیست که بعد از هر تخمیر شیشه شسته بشه. هفته 1 تا 2 بار میتونید شیشه رو با آب داغ شستشو بدید. خنک که شد دوباره شیر تازه و شیر تخمیر شده قبلی رو در شیشه بریزید. شما همیشه یک نوشیدنی تخمیری آماده در یک گوشه آشپزخونه دارید. این تخمیر خیلی فعاله و خیلی قوی هستش. شما میتونید در هر جایی که نیاز داشته باشید برای تخمیر از این مایه اولیه تخمیر استفاده کنید. مثلا اگر صبحونه از گندم، جوی پرک، غلات استفاده می کنید، میتونید از شب قبل 1 قاشق از این نوشیدنی تخمیر شده رو با کمی آب با غلات یا حالا به جای آب شیر هم میتونید استفاده کنید، از هر نوشیری که دوست دارید بذارید غلات با این 1 قاشق نوشیدنی تخمیر شده تخمیر بشه. صبح میتونید میل کنید، خیلی هضم بهتری داره و میتونید قبل از اینکه استفاده کنید 1 قاشق از غلاتی که در واقع تخمیر شده بردارید بذارید برای روز بعد، یعنی دوباره شب دیگه لازم نیست نوشیدنی تخمیر شده رو با غلات قاطی کنید. همون 1 قاشق از غلاتی رو که برداشتین میتونید به غلاتتون اضافه کنید و این تقریبا مثل خمیر ترش تا مدت‌های طولانی میتونید این کارو کنید. هر بار 1 قاشق بردارید، شب اضافه کنید به غلاتتون، صبح میل کنید. قبل از میل کردن 1 قاشق بر میدارید، شب به غلات اضافه میکنید، همینطور تا به آخر. دوستان برای اینکه سردرگم نشید باید بگم که در این فیلم شما 2 بار آموزش تخمیر این نوشیدنی رو میبینید که هیچ اشکالی نداره، خیلی هم بهتر. ولی در کنار این نوشیدنی تخمیری 1 شیشه دیگه هم همیشه میبینید که با هم هستن. این نوشیدنی کفیر هسته، چون این نوشیدنی ها هر 2 تا تخمیری بودن خواستم بافت و شکل این 2 تا رو به شما نشون بدم، با هم مقایسه کنم. و دیگه این که خیلی ها میخوام بدونن که آیا برای نوشیدنی کفیر حتما باید از قارچ کفیر استفاده کنن؟ بله، حتما باید قارچ کفیر رو داشته باشید. اگر هم نداشتید هیچ مشکلی نیست، این نوشیدنی تخمیری رو درست میکنید. دیگه این که 1 قسمت از فیلم قارچ کفیر رو شاید 2 قسمت یا 3 قسمت از فیلم با قاشق از داخل شیشه در آوردم و بهتون نشون دادم و در 1 قسمت دیگه از فیلم قارچ کفیر خشک شده رو نشون دادم. برای کسانی که قارچ کفیر دارن میدونن که تعداد قارچ ها همینطور زیاد و زیادتر میشه. شما میتونید از این قارچ در سالات ها استفاده کنید، میل کنید و یا اینکه خشک کنید. اینطوری همیشه قارچ کفیر رو دارید و برای خشک کردن روی دستمال نخی بذارید، در دمای اتاق خشک کنید و برای دوباره استفاده کردن باید از اول تمام مراحل کار رو انجام بدید. میبینید روی میز چند تا شیشه ماست تخمیری گذاشتم با 3 نوع مخمر متفاوت که 2 تا رو آموزش دیدید، یکی مونده برای آینده، ملکه ماست های
تخمیری با طعمی منحصر به فرد و بی‌نظیر هستش که در آینده بهتون آموزش میدم. ولی قصد من اینجا کشوندن شما به یک چالش هستش. دوست دارم شما یکی از بهترین یا 2 تا از بهترین ماستای موجود در مغازه رو تهیه کنید، در یک شیشه از ماست موسیر برای تخمیر نوشیدنی استفاده کنید، در شیشه دیگه از ماستی که تهیه کردید، بعد نتیجه ها رو با هم مقایسه کنید. اینطوری کار تخمیر هیجان خیلی بیشتری پیدا میکنه. شما 2 تا محصول دارید که میتونید خودتون تفاوت ها رو ببینید. من هم 2 تا از بهترین ماستای سوپرمارکت رو تهیه کردم. یکیشون از ماستای پروبیوتیک ارگانیک هستش که حتی نوع باکتری هاش روی شیشه نوشته شده، و یک نوع دیگه ماستیه که در ظرف پلاستیکیه که میدونم در همه کشورها این ماست وجود داره. جالبه که به عنوان بهترین ماست پروبیوتیک در صدر جدول قرار داده شده و دومین ماست پروبیوتیک که از در شماره 2 این جدول قرار داده شده همین ماست شیشه‌ای هستش. بافت این ماست ها رو خواستم بهتون نشون بدم. البته بیشتر این ماست های سوپرمارکت از نوع ماست های همزده شده هستش. دوست دارم اگر امتحان کردید حتما برای من کامنت بذارید، نتیجه کار رو با دیگران به اشتراک بذارید، ببینید چه تفاوت‌هایی ماست پروبیوتیکی که از مغازه تهیه کردید با ماست پروبیوتیکی که خودتون در منزل کشت کردید داره، قوت کدوم بالاست، طعم و مزه ها رو امتحان کنید. میتونه خیلی تجربه خوبی باشه. دوستان اگر روی تخمیر اول مرحله اول یه چنین دایره های دیدید نگران نشید، اینها به خاطر فعالیت خوب باکتریا و مخمرها هستش. مواد مغذی و گازهای مختلفی که تولید میشه سطح میتونه تغییر کنه، ولی حتما هم نباید این اتفاق بیفته. فقط خواستم نشون بدم که این فرایند کاملا طبیعیه، نشونه از فعالیت میکروبی هستش که نشون میده در حال پیشرفته. کسانی که نوشیدنی با قارچ کفیر درست میکنن، یکی از ویژگی‌های قارچ کفیر همینه. بعد از تخمیر همین دایره ها ممکنه روی سطح به وجود بیاد. این قسمت مربوط به فیلم تخمیر ماست هستش، ولی چون خیلی کوتاهه به همین فیلم وصلش میکنم. میتونه خیلی مفید باشه. خب ما ممکنه یادمون بره یه قاشق ماست برای ماست بندی بعدی کنار بذاریم. همین شیشه خالی اگه شسته نشده باشه نجات ماست بعدی هستش. یعنی همین مقدار کم ماست که در ته شیشه و اطرافش هست برای 1 لیتر شیر جواب میده. ماست تخمیری که یاد گرفتید حالا فرقی نمیکنه، ماست نخود، ماست موسیر، خیلی بافت سفتی دارن، ولی این یکی هم خیلی سفت میشه به خاطر اینکه میکروارگانیسم ها در ته و اطراف شیشه چسبیدن، فعالیتشون رو در همه جا یکسان شروع میکنن. امتحان کنید، براتون میتونه تجربه متفاوتی باشه، ولی باید شیر رو همون 95 درجه سانتیگراد، همون کاری که برای ماست انجام میدید انجام بدید. دوستان شما بعضی اوقات میبینید از قسمت‌های از فیلم‌های دیگه استفاده می‌کنم که شاید ربطی به آموزشی که میخوام بدم نداشته باشه. البته خیلی هم بی ربط نیست، ولی واقعیت اینه که تخمیر یک فرایند طولانی و پیچیده است که هر مرحله از اون نکات مهمی داره، توضیحات طولانی میشه و من فیلم کم میارم. این فیلم آموزشی نوشیدنی تخمیری بود، ولی در کنارش همیشه یک شیشه کفیر هم میدیدید که دانه های کفیر و بافت کفیر رو نشون دادم. شاید درست این بود که فقط همون نوشیدنی مورد نظر در فیلم نشون داده بشه، ولی متاسفانه این فیلم رو با کفیر داشتم و از این فیلم استفاده کردم. ولی شما همیشه توضیحات رو در قسمت توضیحات اضافه رو میدم، اندازه ها رو میدم، چون اگر فیلم آموزشی باشه تمام مراحل کار رو اونجا می نویسم، مقدار اندازه ها توضیح داده میشه. پس حتما همیشه قسمت توضیحات رو بخونید. باز در اینجا برای توضیحات بعدی از یک فیلم دیگه استفاده کردم، خیلی هم بی ربط نیست،
اتفاقا این پنیر با ماست موسیر درست شده. حالا میخوام چند تا نکته مهم رو براتون روشن کنم. ماست با مخمر نخود یا مخمر موسیر که خیلی از شماها درستش کردید، قدرت پروبیوتیکیشون خیلی بالاست که حتی مقدار کمی از این مخمرها داخل شیشه بهتون نشون دادم. اگر در دمای مناسب قرار بگیره توانایی تخمیر 1 لیتر شیر رو داره. منظور از قدرت آنزیم‌های خاصیه که برای هضم مواد مختلف در شیر داره. لاکتوز همون قند شیر رو تغییر میده، پروتئین ها و چربی ها رو به شکل ساده تر تبدیل میکنه که به راحتی برای بدن قابل استفاده میشه. باکتری های پروبیوتیک قادرن با تغییر مواد مغذی در شیر محصولات تخمیری جدیدی به ما بدن که از لحاظ تغذیه‌ای خیلی غنی‌تر و مفیدتر هستن. من شما رو به چالش دعوت کردم که یک ماست با کیفیت بگیرید. منظورم ماست‌های پاستوریزه شده که تمام میکروارگانیسم‌های زنده‌اش از بین رفتن نیست که متاسفانه در حال حاضر بیشتر ماستا پاستوریزه میشن. یک ماست تهیه کنید و این تخمیر رو انجام بدید. اینطوری شما میتونید که نتیجه ها رو با هم مقایسه کنید با استارتر خودتون و استارتری که خریدید. چون اگر استارتر ضعیف باشه نمیتونه تخمیر رو به درستی انجام بده، یعنی قدرت نداره که محیط رو تنظیم کنه. لاکتوز مواد مغذی دیگر رو نمیتونه تخمیر کنه. برای همین هم محیط مناسب میشه برای رشد باکتری های مضر و شیر فاسد میشه. یکی از بهترین مقایسه ها با مخمرهای مختلف درست کردن این نوشیدنی تخمیری هستش که امروز بهتون آموزش دادم. چون که ما این نوشیدنی رو مثل ماست در یک دمای مناسب نگه نمیداریم، به حال خودش رها میکنیم در یک دمای اتاق که میتونه بالا پایین بره. مخمرها باید مثل مخمر کفیر خیلی قوی عمل کنن که بتونن با موفقیت یه نوشیدنی تخمیر شده به ما بدن. این یکی نکته که میخوام توضیح بدم میتونه خیلی مفید باشه برای کارهای تخمیری که انجام میدیم. تشخیص شیر تخمیر شده سالم از شیر تخمیر شده فاسد. شیر پاستوریزه میشه برای اینکه میکروب ها و باکتری های مضرش از بین برن. خب اینجا نه تنها باکتری های مضر از بین میرن، تمام باکتری ها، مخمرها، آنزیم های مفید هم از بین میرن. حالا شما بیایید 1 لیوان شیر پاستوریزه رو بذارید در دمای اتاق. بعد از مدت شیر فاسد، تلخ، بدبو میشه، ولی این شیر هیچ وقت ترش نمیشه. اما شیر خام سالم کاملا متفاوته، چون گفتم تمام اون چیزهای خوبو داره. به تنهایی بدون استفاده از هیچ نوع مخمری میتونه در دمای اتاق فعال بشه و تخمیر بشه و در آخر یک شیر تخمیری ترش خوشمزه بشه، مثل پنیر کوارک. پنیر کوارک به شکل سنتی به همین شکل درست میشه. حتی من بعضی اوقات برای تهیه پنیر شیر خام تازه رو که ترش شده از 1 روز قبل، روز بعد با شیر خام تازه قاطی میکنم و یک استارتر میشه از جنس خود شیر و بعد پنیر تهیه میکنم. ولی ما هیچ وقت نمیتونیم با شیر پاستوریزه چنین کاری انجام بدیم. در عوض با اضافه کردن مخمرهای خوبی که داریم، شیر پاستوریزه رو دوباره فعال و دوباره زنده میکنیم. دوستان، فیلمی که دیدید حاصل تلاش و زحمات زیادی بوده، چون همه کارهای فیلم رو از اول تا آخر تقریبا خودم انجام میدم. فکر کنم کاملا هم میشه متوجه شد. کسانی که از زمان قدیم در وبلاگ شکلات سیاه همراه من بودن، کسانی که در این کانال همراه من هستن، کسانی که کامنت های محبت آمیز میذارن، کسانی هستن که همیشه حامی من بودن و هستن. این آموزش هایی که به شما میدم برای من خیلی با ارزشه. آموزش هایی که با اطمینان خاطر میگم دست اول آموزش هایی که حتی خود من از کسی ندیدم و نداشتم. من تمام سعیم رو میکنم که این آموزش ها به درستی و به بهترین شکل به دست شما برسه. شما هم میتونید سعی کنید این اطلاعات و فیلم های با ارزش رو با دیگران به اشتراک بذارید
تا من هم بتونم در آینده آموزش‌های دست اول بیشتری در اختیارتون بذارم. اینطوری میتونیم با هم دنیای تخمیر رو به سطح جدید برسونیم. تا بعد دوستان.